سلام دوستان، با یکی دیگه از ویدیوهای کانال آوای زندگی با شما هستم. فاتی هستم، 52 ساله، راوی سرگذشت‌های واقعی کانال. قبل از هر چیز خواهشمندم برای حمایت و دلگرمی ما کانال رو سابسکرایب کرده و لایک و کامنت فراموش نشه. یادآور میشم تمامی سرگذشت‌های کانال واقعی هستند، فقط اسامی اشخاص برای رعایت حریم شخصی تغییر کرده. صبحان پسر همسایه‌مون بود که از بچگی با هم بزرگ شده بودیم. خانواده هامون خیلی با هم دیگه رفت و آمد داشتن و ما از وقتی یادمون میاد همدیگر رو دوست داشتیم. من دختر خوشگله محل بودم و صبحان پسر بامرام و معرفت محل. همه همسایه ها میگفتن صبحان زیاد خوشگل نیست، ولی به چشم من زیباترین مرد دنیا بود. پسرای محله تا چشم صبحان رو دور میدیدن چشمای منو از کاسه در می آوردن، از بس نگام میکردن. ولی وقتی صبحان با هم بود کسی جرأت نمیکرد نگاه چپ به هم بندازه. تازه اگر کسی نگاه هم میکرد اصلا فایده ای نداشت. صبحان قلب و جونم بود و نفسم. من یه عروسکی داشتم که خالم برام خریده بود. همون روزی که خاله بهم داد بابام براش اسم انتخاب کرد. اسمش صبحان بود. چون خالم روز شنبه صبح خریده بود بابام هم اسمشو گذاشت صبحان. من خیلی عروسکم رو دوست داشتم. هیچ حق نداشت به عروسکم دست بزنه. انگار عروسکم مثل ناموسم بود. من و صبحان همونطور سالها با هم دوست بودیم و بزرگ و بزرگتر می شدیم. عشقمونم با خودمون بزرگتر می شد و رنگ و بوی تازه‌ای به خودش می گرفت. نوجوان که شده بودیم گاهی در نبود بزرگترها شیطنت می کردیم و یواشکی هم دیگر رو می بوسیدیم. تو همون سالا به هم قول دادیم وقتی بزرگتر شدیم مال هم باشیم و به هیچ کس دیگه فکرم نکنیم تا برسه به ازدواج. بزرگتر که شدیم هیچ مانعی جلو راهمون نبود و تقریبا همه میدونستن که من و صبحان از بچگی خاطرخواه همیم و دلداده هم. خواهر بزرگترم 5-6 سالی زودتر از من ازدواج کرده بود و حالا بیشتر زحمت عروسی من رو دوشش بود. وقتی که ازدواج کردیم صبحان مسئول یه آزمایشگاه بود، ولی من تازه مدرک پرستاریمو گرفته بودم. بعد از ازدواجمون بابای صبحان بهمون کمک کرد تا بتونیم یه خونه کوچیک بخریم و مستقل بشیم. بعد از خرید خونه چون صبحان پول چندانی برای عروسی و مجلس گرفتن نداشت زیاد مهمون دعوت نکردیم. بنا به خواسته خودم که دوست داشتم شب عروسیمو تو هتل بگذرونم صبحان قبول کرد و رفتیم هتل. صبحان از همون جلوی در هتل شیطنتاش گل انداخت. اومد دستشو انداخت دور کمرم و بغلم کرد. هرچی اصرارش کردم که بلندم نکنه و بهش میگفتم عزیزم من سنگینم، وزنم زیاده، به کمرت فشار میاد، ولی مگه گوشش بدهکار بود. روز قبل عروسیمون رفته بود هتل و با مدیریت هتل هماهنگ کرده بود که از جلوی در آسانسور تا اتاقی که رزرو کرده بودیم و شمع و گل چیده بودن. من چون عاشق سورپرایز کردن بودم و کارای این چنینی رو خیلی دوست داشتم صبحانم میدونست. به خاطر اینکه منو خوشحال کنه این کارو کرده بود. به محض اینکه به در آسانسور رسیدیم و خواستیم وارد بشیم اطرافیان سرمون گل و نق ریختن و فشفشه روشن کردن. وقتی رفتیم در آسانسور رو باز کردیم و تا در اتاق رفتیم صبحان دیگه از پایین تا بالا منو بغل کرده بود و وزنمو تحمل کرده بود و نفس نفس میزد. منو برد انداخت روی تخت. اون تختمم پر از گلهای قرمز بود و شبیه قلب چیده بود. اون شب من و صبحان بعد از سالها برای اولین بار پیوند دو روح و دو جسم رو که از قدیم شنیده بودیم با ازدواج کردن یکی میشه رو تجربه کردیم. لذت خارج از وصفی که طعم شیرین وصال رو اون شب به همون چشون.
طعم بوسه های آتشین صبحان با تمام وجود تو قلب و ذهنم حک شد. بعد از اون شب زندگی مشترکمون شروع شد. از قبل از ازدواج با هم قرار گذاشته بودیم که 3 سال اول زندگی رو دست نگه داریم تا وقتی زندگیمون رو روال افتاد بعد بچه دار بشیم. سختی کار من این بود که باید بعضی شبا رو شیفت تو بیمارستان میموندم و از عشقم دور میموندم. تو بیمارستانمون همه میدونستن که پرستار تازه کار اورژانس از بچگی عاشق شوهرش بوده و حالا بعد از سالها به هم رسیدن. به خاطر همین کارم به کارم نداشتم. اون شبا وقتی یه شب شیفت میموندم و خونه بر نمیگشتم، صبح روز بعد که میرسیدم خونه و چشمم به صبحام میافتاد انگاری چند ساله که ندیدمش. بغلش میکردم و کلی قربون صدقه هم میرفتیم. 3 سال مثل برق و باد گذشت. ما تو این 3 سال انقدر عاشق و دلباخته هم بودیم که حتی گاهی هم که با هم به مشکل میخوردیم و جر و بحثمون میشد، جر و بحثامون هم عاشقانه بود. چون همیشه وسط اختلافاتی که داشتیم یکی کوتاه میومد و از سر عشق دیگه چیزی نمیگفت و دعوا تموم میشد. یه شب که هر دوتامون از صبحش روز شلوغی رو پشت سر گذاشته بودیم، وقتی رسیدیم خونه رفتم تو آشپزخونه که برای شام یه چیزی درست کنم. صبحان صدام زد که بیا بیرون، نمیخواد شام درست کنی، خسته ای، بیا بشین یه چیزی سفارش میدم. منم از بس خسته بودم از خدا خواسته اومدم بیرون. صبحان زنگ زد به فست‌فودی محلمون و یه پیتزا سفارش داد. بعدم تا رسیدن غذا از بس خسته بود روی همون کاناپه‌ای که نشسته بود دراز کشید. منم رفتم لباسامو عوض کردم و تا اومدم بشینم زنگ آیفون رو زدم. سفارشمون رو آورده بودم. وقتی پیک غذا رو آورد هرچی زنگ آیفون رو میزد صبحان بیدار نمیشد. چون صبحان خوابش خیلی سبک بود وقتی که بیدار نشد استرس گرفتم. ولی پیش خودم فکر کردم چقدر روز شلوغی داشته و خسته شده که با صدای آیفون بیدار نمیشه. به خاطر همین دلم نیومد همون لحظه صداش کنم و رفتم پایین و خودم غذا رو تحویل گرفتم. اول غذا رو که میخواستم تحویل بگیرم آیفون رو برداشتم و به پیک گفتم میشه لطفا خودتون غذا رو بیارین بالا. بعدم رفتم دم آسانسور و سفارش رو تحویل گرفتم. وقتی تحویل گرفتم و برگشتم به خونه دیدم صبحان از روی کاناپه دمر افتاده زمین. سریع و با عجله رفتم و برش گردوندم. رنگش سفید سفید شده بود. اون لحظه فقط از ترس و استرس جیغ می زدم و صبحان رو صدا می زدم. دیگه از اون لحظه به بعد هیچ یادم نمیاد. با صدای جیغ زدنم همسایه ها ریخته بودن پشت در واحدمون رو به در می زدن. هر طوری بود با اینکه دست و پاهم می لرزید و نمیتونستم روی پاهام بایستم خودم رو به زمین کشیدم و رفتم در رو به روشون باز کردم. زنگ زدن آمبولانس. وقتی اومد جسم بیجون صبحان رو گذاشتن روی برانکار رو با خودشون بردن. مراسم خاکسپاری صبحان مثل یه خواب بود برام. شوکی به هم وارد شده بود که اصلاً باورم نمیشد که این جریان واقعیت داشته باشه. با شوکی که تو اون لحظه به هم وارد شده بود اصلاً تو حال خودم نبودم. حتی نمیتونستم یه قطره اشک برای عشقم بریزم. اصلاً نمیدونستم که چه خاکی بر سرم شده. همه چیز تو اون چند روز مراسم مثل یه مه غلیظ جلو چشمامو گرفته بود. به هر حال صبحانم رفت و منو تو این دنیای پر آشوب تنها و بیکس گذاشت و با یه غم سنگین که تو روح و مغزم حک کرد دیگه تنها شدم.
تا یه هفته اول اصلا نمیفهمیدم کیم و کجام. روز هفتم بود که تازه به خودم اومدم. وقتی رفتیم سر خاک اونقدر تو سر و صورتم زدم و جیغ کشیدم و عشقم و صدا زدم که از حال رفتم. بردنم بیمارستان. با رفتن یه دفعه یه صبحان داغی به دل و قلبم موند که هیچ جراح معتبری نمیتونست ترمیمش کنه. بعد از رفتن صبحان دیگه نتونستم تو اون خونه و با جای خالی صبحان زندگی کنم. حتی سر کارم نمیتونستم برم. مامان و بابا اومدن و یکم وسایل برام جمع کردن و منو بردن خونه خودشون. 6 ماهی رو خونه مامان و بابا بودم تا اینکه بعد از 6 ماه برگشتم سر کار و بعدم تو خونه سرد و خالی که فقط بوی عشق و محبت صبحان رو میداد و وجود خودش دیگه اونجا نبود. صبحان اون شب و تو اون چند دقیقه از بس فشار روحی داشت خسته شده بود، به قلبش فشار اومد و سکته قلبی کرد. البته صبحان از نوجوانیش یه مشکل کوچیک قلبی داشت که دکترها گفته بودن زیاد جدی نیست، ولی بعد از ازدواجش مشکلش حادتر شده بود و دکترها گفته بودن از بعد از ازدواج فشار بیشتری به دریچه های قلبش اومده. ولی صبحان در این مورد به من چیزی نگفته بود و از من پنهان کرده بود. به هر حال بعد از 6 ماه پرستار عاشق بیمارستان به کارش برگشت. ولی این بار موضوع فرق کرده بود، چون تا حالا همه میدونستن که من عاشق و دلباخته صبحانم و دل قلبم رو به اون باختم. همه موضوع فرق میکرد. ولی حالا دیگه عشقی در کار نبود که عاشقی در میون باشه. حالا که برگشته بودم 1 ماه اول رو خیلی مراعاتمو میکردن و مواظب رفتار و برخوردشون بودن. ولی بعد از 1-2 ماه کلاً مدل اخلاق و برخورد همکارا فرق کرد. حالا دیگه دکترای متأهل بیمارستان هر کدوم به اشکال مختلف حسشون رو به هم منتقل میکردن. مثلا یکی برام گل میخرید، یکی تا می اومدم از جام بلند بشم سری میرفت و وظیفه ای رو که من باید انجام میدادم رو انجام میداد. حتی غیبت هایی که میکردم رو گزارش نمیدادن. انگار اینا با هم مسابقه گذاشته بودن برای به دست آوردن دل و قلب من. منم اون اوایل کاراشون بد جوری رو مخم میرفت، بد جوری آزارم میداد. ولی بعد کم کم برام عادی شد. اصلا آروم و قرار نداشتم. حتی جاهایی که آرومم میکرد اول سر خاک صبحان بود و بعد بغل مامان و بابام. رئیس بیمارستانمون یه مرد حدوداً 55 ساله مجرد بود که یه روز یکی از دکترایی که به تازه به بیمارستانمون اومده بود و متأهل بود رو دید که به من گیر میداد. به هم گیر داده بود که برای نهار باهاش برم بیرون. هر چقدر خواستم قبول نکنم و یه بهونه‌ای بیارم که از سرم دست برداره، ولی کوتاه نمی اومد. تا اینکه ما بین این خواهش و اصرارای اون آقای دکتر رد کردنای منو دید. اومد و با یه غضب بهش نگاه کرد. اونم ترسید و دیگه حرفی نزد و راهشو کج کرد و رفت. اسمش دکتر کشوری بود. اون روز از من کینه به دل گرفت و از روز بعد مرتب یه جورایی حالمو میگرفت. همش دنبال این بود که هر طوری میتونه ازم یه نقطه ضعف بگیره. چون فکر کرده بود من با رئیس بیمارستان رابطه پنهانی پیدا کردم و بهش خبر دادم که بیاد و بهش غضب کنه. روزا همینطور میگذشت تا اولین سالگرد صبحان بود و من شیفت صبح بیمارستان بودم. مراسممون بعد از ظهر بود، ولی من هر چقدر
از چند روز قبل تلاش کرده بودم، موفق نشده بودم کسی رو جایگزین خودم بذارم. برای هر کدوم از دوستام موردی پیش اومده بود که نتونستن قبول کنن. اون روز اصلا تو حال خودم نبودم و دائم صبحان و خاطراتش از ذهنم عبور میکرد. دکتر کشوری تو بخش بود. وقتی من یه آمپول اشتباهی به یه بیمار تزریق کردم، سر رسید و فرشته نجاتم شد. اگر اون لحظه به دادم نمی رسید، حتما فاجعه ای می شد که هیچ بعید نبود باعث مرگ بیمار بشه. یه پرستار جدیدم اومده بود و همه ماجرا رو دید. ولی دکتر کشوری یه جوری حالیش کرد که نباید کسی متوجه اون اشتباه من بشه. به هیچ وجه نباید به کسی حرفی بزنه و الا براش بد تموم میشه. اون روزو با اون خطای پزشکی که کردم به تمام معنا بدبخت شده بودم. اگه دکتر کشوری لب باز میکرد، چون من نیروی استخدامی نبودم، حتما از کار بیکار میشدم و پروندمم حسابی خراب میشد و از بد روزگار اون لحظه شاهدم داشت. بعد از اون روز دیگه مجبور شدم خیلی چیزا رو تحمل کنم، مثل دعوت به نهار یا حتی شوخیایی که حالمو به هم میزد. اعصابم به هم میریخت. حتی از تیکه هایی که به هم میپرون کم کم احساس میکردم که دکترای دیگه فکر میکنن من با دکتر کشوری سر و سری دارم. حتی دیگه رئیس بیمارستانم به هم جور دیگه ای نگاه میکرد. وقتی که میدید من با دکتر کشوری حرف میزنم، خیلی سریع رد میشد و اگر کاری داشت تلفنی به هم میگفت. اگر این شرایط پیش اومده خیلی آزارم میداد، ولی مجبور بودم، چون بعد از صبحان فقط اوقاتی که سر کار بودم برام زود میگذشت تو بیمارستان میموندم و با اون شرایط مواجه میشدم. اون روزا همینطور میگذشت تا یه شب که شیفت شب بودم، وقتی استراحت کردم، موقع استراحت رفتم یه ساعتی تو بخش اورژانس بخوابم. اورژانس بیمارستان برخلاف شبای گذشته خلوت بود. منم رفتم تا تو بخش بانوان استراحت کنم. تازه چشام گرم شده بود که احساس کردم یه صدایی میاد. البته جدیداً قفل کردن در اتاق از داخل ممنوع شده بود و نتونستم در رو قفل کنم. اون لحظه تا اومدم سرم رو بلند کنم، دیدم دکتر کشوری وایساده بالا سرم. هول کرده بودم. ولی وقتی یاد دوربینای بخش افتادم که خرابه و دکتر کشوری اینو میدونه، یهو دلم ریخت. تا خواستم بشینم، دستشو گذاشت روی شونه‌هام و با فشار دستاش منو خوابوند. خیلی ترسیده بودم و دست و پاهام میلرزید. ولی قبل از اینکه تصمیم گرفتم کاری بکنم، اسیرش شده بودم. جوری که نمیتونستم از لابلای دست و پاهاش حتی تکون بخورم. قلبم از ترس به شدت میلرزید. دکتر کشوری هم داشت با بی‌وجدانی تمام به هم تعرض میکرد. جوری نگاه میکرد که انگاری منم راضی هستم و با توافق هر دو نفر داره یه کار عادی انجام میده. مطمئن بود صدام در نمیاد، چون اگه صدام در میومد به ضرر خودم بود. فقط آروم گفتم دکتر، میدونین دارین چی کار میکنین؟ دکتر، انگار شما تو حال خودتون نیستین. ولی دکتر گفت نه عزیزم، اشتباه میکنی، چون کاملا میدونم دارم چی کار میکنم. انگار نمیدونی چقدر دنبال این فرصت بودم. پس فکر میکنی همه اون دوربینای بیمارستان که سوخت و از کار افتاد همش اتفاقی بوده؟ وقتی دیدم هیچ چاره‌ای ندارم، فقط خدا خدا میکردم که یکی از بچه ها سر برسه. ولی تا لحظه آخر کسی نیومد. هرچی خواستم قانعش کنم که زن داره، فایده‌ای نداشت.
همون لحظه صورت صبحان اومد جلوی نظرم. وقتی دیدم هیچ مدل نمیتونم منصرفش کنم و زورم بهش نمیرسه، از ته دل جیغی کشیدم که صدام تو کل بیمارستان پیچید. دکتر کشوری سری خودشو جمع و جور کرد و بعدم یه سینی محکم بیخ گوشم خوابوند. همون لحظه بچه ها سر رسیدن و تو اون وضع و اوضاع ناجور دیدنش. بعدم حراست بیمارستان رو خبر کردن و حراست اومد و بردش. از منم یه سوالایی پرسیدن و رفتن. خیلی حالم بد شده بود. بعد جور فشارم افتاده بود. از مسئول بخش اجازه گرفتم و رفتم خونه. فرداش اول وقت برگشتم بیمارستان و تمام اون ماجرا رو برای رئیس بیمارستان تعریف کردم و بعدم نامه استعفامو گذاشتم روی میزش و گفتم اینم نامه و امضای استعفای من. لبخندی زد و گفت با استعفاتون موافقت نمیشه، ولی شایسته توقیف هستید. بعدم قرار گذاشت برای 3 ماه بعد که میشه چند روز قبل بیاد خواستگاریم. رئیس بیمارستان که ازم خواستگاری کرد، نه میتونستم درخواستش رو رد کنم، نه دلشو داشتم و یاد خاطرات صبحان جلوی چشمم بود و اجازه نمیداد که دوباره ازدواج کنم. ازش خواستم که به هم زمان بده تا در موردش فکر کنم. بهش گفتم راستش هنوز نتونستم با غم مرگ صبحان و جای خالیش کنار بیام. ولی رئیس ازم خواست خیلی زود تصمیمم رو بهش بگم. 2 هفته به هم زمان داده. حالا قراره تا 1 هفته دیگه بهش جواب بدم. اینی که سرگذشتم رو براتون تعریف کردم، خواستم به هم کمک کنین و راهنماییم کنین. به نظرتون منی که هر روز و هر دقیقه با خاطرات و یاد صبحان روز و شبم و سپری میکنم، میتونم زن خوبی برای مرد دیگه بشم؟ همراهان عزیز، در صورتی که مایلین زندگی و تجربه شما با دیگر دوستان به اشتراک گذاشته بشه، میتونین از زیر همین ویدیو با گذاشتن کامنت